سال جانبداری جوانان و مستحکمسازی سلامتی اهالی اعلان شدن سال 2021 نزد حکیما وظیفه‌های بزرگی را می‌گذارد. بخصوص نزد کارمندان ساحه طب زیرا بهداشت صحتی جامعه بالا برداشتن درجه خدمترسانی طبی به اهالی امروز به درجه سیاسی دولتی برداشته شده است. در مراجعتنامه خود سرور دولت که به عالی مجلس رسپوبلیکا ارسال کرده است در این سمت عملی کردن اصلاحات‌های وسیع مقیاس صلاحیت به نظر اعتبار گرفته شده است. از این رو خادمان ساحه در کوشش آن هستند که هر یک نشانداد و توسعه سرور دولت را به درجه عالی عملی سازند. بنا به گفته‌های سردکتر شعبه تندرستی ناحیه سوخ الهام جان ملایف امروزها در سمت بهداشت صحتی جامعه از جانب وکیلان ساحه کارهای نظررس عملی می‌گردند. همین باعث گروه‌های سیار عبارت از متخصصان سایه مملکت در دهه‌ها و حدودهای دوردست ناحیه شده پیش از همه از حال بیماران برجا مانده، شخصان به کمک اجتماعی نیاز داشته و نورانیان کهنسالان خبر می‌گیرند. با آنها در دوام خدمت‌رسانی طبی دارو و درمان نیز به‌پول داده می‌شود. چون خبر دارید از این چند ماه قبل به واسطه تحت اعتبار سرور دولت به ناحیه‌مان ماشین خدمت‌رسانی طبی زمانوی، اسباب دستگاه‌های زمانوی طبابتی و دارو و درمان به مقدار $100,000 آمریکا اهدا کرده شده بود. ما باید جواباً به این همه اعتبار از صدق دل فعالیت بریم، میگوید این صحبت با ما سردکتر شفاخانه مرکزی ناحیه. در ترکیب جمع شهروندان محله نواباد دهه دوردست ملبود نیز جایگیر است و میتوان گفت که اهل این ده اعتبار و غمخواری های سرور دولت را در خود همیشه احساس میکنند. این دفعه نیز اهل ملبود مورد اعتبار قرار دارند و به محله گروه سیار خدمت طبی تشریف آورد و پیش از همه به پیران بنادیل ده خدمت‌های طبی رسانیده شد. البته از این همه اعتبار نورانیان خرسند بودن خود را با دعاهای نیک خود اثبات کردند. آمین. امراتون و رزقتون به برکت یاد. امرشان به دراش شد رزقشان فرا شد. پشت پیششان پر شود. تنکای جانشان ساق شود. همه پرزیدنت و رحمت. همه کسل بیمارای همه تذکره. من خلق به باشلق شده گشتگیشا به رحمت سب به درام پرورد. من دخترم من اومده خبر گرفته دیده دور پاره هم داده خبر گرفته برات سویان همین ها و رحمت امرکشا دراز شود رزقشا فرا شد پشت پیششا پر شود. از خدمترسانی طبی و این گونه اعتبار ساکنان محله آنهایی که سینشان به صد رسیده است حنیفه خان خالمت و مزاده خان تشبوی و نظر امک و بیبی شریفه نظر و ها اینجونین دیگر بیماران که به واسطه گرفتاری کسله های دوامناک هستند ممنوع بودن خود را با این گونه دعاها و سخنان نیک ابراز کردند. مانع داریم در سمت اجرای فرمان سرور دولتمان تحت رقم 6110 نیز بسیار عملهای نیک را به سامان رسانند. ذاتاً طبق این فرمان باید که درجه خدمترسانی طبی به اهالی به درجه بلند برداشته شود، چون که هر یک شهروند حقوقی از خدمت طبی به‌پول و با صفت استفاده کردن را دارد. همین باعث در حدودهای امروز دایره خدمت پاترنش‌ها و مؤسسه‌های طبابتی محله‌های ما نیز در اساس فرمان مذکور سرور دولت به راه مانده شده است. کاربری در اساس ساختار محله بای نیز امروز ثمرهای خوبی خود را میبخشد، میگوید الهام جان ملایف. من امروز در محله نوابات قشلاق ملبوت با فرمان پرزیدنت ما 6110 یک چند نفر دکترها شفاکارها ما خاندان گشت استاده با اینها دارو درمان های درکاری دیده و ای سلامت هاشون خبر گرفته. خیلی که پرزیدنت ما گفتن محله بای خانه بای در آمده و ما از سلامت هاشون نگاه کرده با واسطه های پتر نجا بیماری حال احوالشون نسبتاً و مثلا بیماری جدی ترینشون باشن و به ولایت به تومن مرکزی شفاخانش به راه خط داده و برای دوا گرفتنشان یاری خودمون رو رسانده استاده. باید همین را نیز علاقه تاکید سازیم که امروزها برای بالاروی درجه خدمت رسانی طبی در حدودها نیز کارهای آموزشی و نظارتی مؤسسه‌های طبی گرفته برده می‌شوند. گروه مخصوصی کاری به قریبی در نقطه طبی محله غزنو شدند و به واسطه از فعالیت کارمندان این مکان طبابتی دیدن کردند. معما و مشکلات و کمبودی‌های این مسکن طبی سنجیده و آموخته شد. نقطه طبی دهات مذکور به اهالی حدود سکتور یکم ناحیه خدمتی
طبی میرساند. سیستم گرمیدهی نقطه طبی معلوم گردید که در درجه کافی کار نمیکند و بهر اصلاح این کمبودی از جانب شعبه تندرستی چاره و تدبیرها اندیشیده شدند. طرز کاربری و خدمت رسانی همشیره‌های طبی و پاترنش‌ها نیز مورد آموزش قرار گرفت. اسباب دستگاه‌های طبی که امروز عمرشان به آخر رسیده است نیز برای خط گرفته شده، راه‌های جای آنها را با اسباب‌های زمانوی عوض کردن نیز جسته شدند. نتیجه آموزش همین را نشان می‌دهد که باید درجه خدمت رسانی در حدودها به طور خوب برآورده شده و خادمان این ساحه هرچی بیشتر و بیشتر در بالای صیقل مهارت خود کار برند، زیرا درجه خدمت طبی رسانیدن به اهالی تا به حال گفتن ممکن است می‌لنگد که به این همه به مسئولیتی متصدر نقطه های طبی دهات سببگاری اساسی است. موافق معلومات سرور شعبه تندرستی ناحیه الهام جان ملایف، من بعد فعالیت این قبیل متخصصان سخت زیر نظارت گرفته شده، نسبت آنهایی که در فعالیت سهلنگاری ظاهر میکنند چاره های قطعی اندیشیده خواهند شد. زیرا سلامتی نعمت بی‌بهاست و به مسئولیتی و سهلنگاری ظاهر کردن به این نعمت بی‌بها خیانتی محض است. باید ساحه مذکور پیش از همه در همین گونه حدودهای دوردست انکشاف یابد، چون که تمام رشد، رواج و ترقیات محض از پایان آغاز می‌یابد. در صورتی انکشاف بالاروی خدمت رسانی طبی در مؤسسه‌های پایانی، خادمانی در بالا بوده نیز خود از خود بهر پیشروی فعالیت خود دست به کار خواهند بود.